نداره خبر که از فولاذ دلمو نمند یکی ای خدا دیگلمو نشنه صدام که از ما هرچی کنم بای یکی ندلستیم بالایی بویت مجاهلی بیرا خدای زمان زغم به دلمو نبی نشون نه درد جدایی نه گل زمودی اصلا گوشه بودم ساعت هم راستی میشه من هر روز شریفی دیگه بهش نیسان برداشت کرد اشکان راست میشه اونه به همینه اونه پلیگوش اصلا جای حرفی کنیم ها سارا دوش من ماشین نداشتم شهر منو نیسان نداشت بود من اسمه تک بسید یا قاطنه تاپسی نیب کرد دستشو به برخدش گوشیدی یا عاشق تو بیده اومده یه جایی مسئولی والا اگر عاشق تو بیدی وقتی که ما دارم سالی نریم همک بخاطر کنه تا زمان که تا حاضر نبود ما ای زمان نسیما و ساده بگو بیا هم دست هم بیشه الکان ناشته بود بله تا برادر عروسی کنی همینطور که ملاقی هم نسیمه نارم از سالی دوشون به یه حرف همین دلیل نگاه. باز روشه بلی نمیدن خب بیاش گفتیم نه ساله علاقه من داره نه من خامش خدا برای اصلا داخل داشت خنی خامسه نشو این خیلی بخوای ساله نمیکنی تاسو با اصلا تو ساله داری ساله رفتیم نرستن خب تو یه چشمش به موضوع کن چی شا اصلا خود من ترکیده خیلی حتی بود ساعتمون تو باید چی؟ ایگو با حسن ازدواج کنم روزات ساله رو باید ازاد نبینی تو بینی برای تو شاید اگه نامو بکن و مدونی من نمید بزامو بین مدونی نمید بزامو بین اصلا مو و صحبت شاهد سر در میارم رو نهی گونسه هر ولش ساله نیاری نسد نونو الی نیاری فلان برمان ارساق حسن هی گونسه تو بو هیچی من ندارم ساله دیرو ساله آن رو مشاهدان نومره سالی داری که بیایم هیا برای رضایت دوری زنده برید ساش دوری بیمام زن یارا بسه عوضی زن بسه گناه این نراریو دو ماه زندونه یه گناه نراریو ما دی دست پاش ما بشکنیم یه رو همون درخستی برای رضایتی تا که ایالش باسی کار شکایت نمانیه چه از شکایت شده کن مدونی سیکون اگر رضایت من دوباره باب رفت همون نره ایالش زد کنم همینه خیبه او چادرم برم خب باش خیلی برم چه بودم هم تو اشکان روشی میبیم با هم در اینجانی آی اش کاملی ما ایت سری مثلا هم بیان همونی و در بنجم رو اون شر مسلمه کنای بیاسته نای ما عجبه تگوزونه چی دار؟ هم سال بالا بودی؟ بگم سال بیش ممکن است اتفاق بیفته. نیسان راستین که سال خبره بگردی؟ ها؟ بس سال رو داخل کرده؟ ها؟ اون سالی انو روی زندگی. نه سال. نه راست چه اون پیانو و روی زندگی. دروکی نه چی؟ سال خوب بوده اون راست بود. بسیارش هم خیلی سال خوب. بذار کنیم بکشیم موش. دویش داد کنیم. زاد باشه نمیده. میخوام برای نش سالک نستیم. نه ماشین باسیسه. ساده نگیره. باش. زندگی داره بچه شوخ می‌کنه. می‌خوام چیکار
خوش گو اگه گوستش اینه برده سه سو بخیر اصلا خوبه نشستی رو تو اصلا که نت اصلا برو برا برا وید نیکنه ایده باسی آمی و رو پیشو نشستی رو ساخته خیلی شد ادا فقط این تاج فوقون چه مایی اصلا زاله دقیقه تاج فوقون کوه فوقون خود جیرون رو بی چیزی که اتمو دستیش کنه کنه تا دست بسیار بسیار ادا نفتی خالی تای تاشم دست برای دارم خالی چی برداری؟ اصلا لازم بیا کنه بعدم بیا فقط بگی حسن خوربون خش باشه بگی بیا کش دون مسیمه و اصلا بیا کارم جو ای خش باش من اصلا بگو اصلا میخوام مسیمه ببینم یک بیتین مسیمه خیلی اصلا باشه چیش نیست داره زمین داره سودا خب زاله نیچه اصلا احساسش نگم مسیمه بده اصلا نه؟ زمان که مسیمه استدام مسیمه داد نخیز زندگی باشه و در روم باقی هم مسیمه هم زندگی اصلا دوری اصلا چی خوشی گیت ساعت ساختمون آه اصلا تصدق چه اون نظامی مال اصلا برای خواهی گس بیا اصلا برای خواهی گس نیسان بیا برای ساختمون دوست من نیرمی ساختمون مارد اجاری نه، خیام ما نه. اتاق 15 متری جای میده ما یه مالی بود از این میشه نه دو خرید تو اماره خیلی ستین رو ساختمون درست یا پیلش کنه برای درست کنه نه آره دستم نظامی مال تچوری تاس کارکنه و بیرته مابزار هجیله زبط کسی مابزار سو میگی مسئله نخواه زابی ورده به نای مانو ها؟ کچی خیلی هجیله توردی نه مرا آخرا همو تیمازون چی تیت زندگی اون جیله چه اصلا دور تمام چه دی بره فهمت سال دارم فیلم نخرید نظامی میشه چی با؟ مال دو چیزی چی حتی ده مهلا تاراش کات اصلیون نچردیم اصلا بگو چیه؟ این موقع خیلی توصیف ایرو این زمین اصلا من زمین من نصف آه زمین داره زمین داره زمین داره زیاد بیچو میری ساختمون درست خب زمینش مالی اگر شکایت کنم این ساختمون تا رامنه ها اون زمینک ببینید همه این پر پر آه هزار زمین ال چه 20 سال ببینیم نه همه سال دارن زمین ال چی بر به اون خراب شده استاد زمینت من اصلا دوست دارم دوست داره خوش کار این بن فکر کنه خود زایدمش سلام کاستیم قبل موضوع سیت قخنه اینی جرم مزونی جری اگه سه با خدا قرار یعنی این اچه طلاق تایگون اصلا بره و برسی هزار اصلا بگو بگه اصلا هر دز یا سلسله طلاق شد پای گیت بیدم که مسیمه کینی که واسه این وقت رفتم گل زندگی ساعت پنج درش باینی ساختم تا دم خوری آن سی دیگه میرو یعنی سی در عین Beni de sonra Tamam, beni böyle de girelim. tutmak gibi daha. Sonra beni de یخچالم داغ بود هم Ego da ta ne sağ Hadi, ne hadi. resti tu Hadi, haydi. sağ ol. این ساختمون در رفت نه آری ساختمون این پخوی در داره پخوی در لبا ما پخوی سینی اصلا بیا بده چه میسونه بیا بده زان نه پخوی ما دوا گرم بیا از اون اولش تا الان زان نه Mesut meydan yıkılan haydi. اسی دیگه تبدو هم مقا همین زان بده Saat kaçıyor diye de isimmeyi zabı mı? بیا یخچال نامه تو نه بابا بیا اساس یه کنی سونی نارو یخچال یه نه سی جای آش بدم تو معصومانه از روزی که کاری نبود مسئول باید صحبتی کنم مسئول با نباید صحبت باید صحبت کن نه یه خود ناراحت تامون اطلس سالخش ناظره امره این تاц شونه اتز دونی چی؟ ادی تعدیدش شده ادی اومد اتداز گره اگه ارسلان مرسیمن داو حسن یا بای Ya zar rastgele taslasın esteki canım diye rastgele.
حساب کنم که من مسیر با حسن جواب میدم. تو اصلا طالع قوي يا لا فيلم خالي شلون سريتو يسيما زين دور تا دور يعمل يعني بيك ما تشيكو يعني كبامو انا تشاوشي دوش باي تيام تشيكو سيدو يا رئيسي مرة ها ریکو بفهم طاونه السلام تا سلام ونشاس ما بين السلام حسن يجي شاكور بي خوشا رئیسیته رام کارش داشتم رامسی بسمی معصومه و چیکار اقنامی روستا ازدواج کنه و بازم حسن هموری به ارسلان گام کنید دورمو حسن بندومش شده دورم خواستگار رامسی بیتیم پی حسنی یا قشنگ جارشی کارت درست و یا ذاتی نیست بعد رام حسن تعدیل چیدم بدی آره یا بار هر فیزنه چی دو بفهم تا سیری زیرنش نه اون مسیمه اومد باش درگیر بودی درستی؟ ایگام یا با چند فیزنه با بفهم فرح دیگه میخوام دیرون ارسلان دیگه میخوام فاصله هماسی دوار شوری نه خود دوارد بشونه کرگه میخوام ساشته کار دوره مسیمه تا بیخری مسیمه دوش بیا بهتر مسیمه دوش خزانت اجدا به تو چشه ده تا سیلی اسازه نظام شما بود نه حقش هلی فعلا تاملتی بود کاش ساله دومه بمیزن رو آدر نو بگیر ساله دوشه بیشتر از آن عمرانو کوی اصلا و کور مثلا ساله خیلی دونه برای زایته مسیمه بشونی هایتی یا پس کنن درگیر شو کنن کارشو دار ساشو دارم ارسلان هم اینی چه خورده نیم اصلا دا اصلا راستی که تخون مقصری اصلا که با اون معصومه نیخوام نه نیتری کار انجام بده چی؟ رو محصومه نمیره نیو به صاحبه زحمه خشوگی نظام شما بود نه باید تعدید شو کنی ولی چی نیسته که هرچی اصلا خوشه ویسی بتونم ریس نمیم نتی رانسی؟ نه ساعت طلاق محصومه نبیزده باید اون هر رو باید بزده طلاق بس ما شرطش رو نیم طلاق بسن که ما طلاق میبسیم ولی چی بی؟ باید سی زد بچشیم داشت شرایط داشتیم ما حفظه این رویم پای حرف شو پای بند نیستم وقتی پای حرف کسی پای بند نبود باید پای بند بود ما صحبت کردیم ما حفظه این راست محصومه معنی من نلبید نه اصلا اون ارسلان دست تو بچه شعور و حاضر و بسیارش رو بگیم بسیارش با بیشتر یه سالی هم کنیم نیش کشه نیم فاهمی رو پشمارش رو بی گناه داری خب صاحبه چه کنی؟ بذاری زندگی که بخیر بره سنه کو رسه؟ سین خام رستی جوی نامه هست در فنا اگه نامه پی داشت؟ خبرنه نامش نکنه کارتونه برده رای نامه ایسان اسی جانامه چی بسمه پیتنه کار کنه زندگی کنه صاحب دارا بسونه شاه تنبه تری باش یه جای کار کنه یه ماشی بسونه دستش به کار که و ماشین نمیسه و ما روی بره ماشین مردم بیاریم بینیم هر دو ساعت مثلا یه کبرت ما هردار بشی برای تابو زخ کن چه چیزی جوری رو نسیم خیلی خفته حال چه رو در مسئله چره نناش نه منای هستن ما را تا اون شهر یه کورانی تچین زده شهر سلان یه و دلانتای معصومه و معصومه حاضر نیست روش تمام چی هلایه بگو معصومه گی بعد از میخوام سیادی تیس خواهده بیچه بگو معصومه گو هستن نیخوام
خدا ساعت مرة بس عنوان روی که مزاج میگه آقا معصومه نمیخوام ده خوش بگه حاضر ما بودو ده حسن هم بگی بود یه سن که میبینم یه ساده و بسید روتای رمضان شو بانو درجی رضا چه برای هر فش بزنی اینش کنی به دورم بندوم شدیه با ارسلان خوش برای حرفش بزنی ارسلان هیچ زیادیش نی ارسلان از بین بین آزان تو از او حسن مزام شو بود نه این مقصد مکان را چه بسن برای حسنی تی حسن اینگه آقا دور تنی خواه رفتیت نام بساشت دور منه نیخوام؟ اینی خامش رو چیشی که بندومش کن دور خوش نه. کامل نچه آخه مثلا اینی حتی با خود برای درجی شو بود بغار نیوش اذیتش کنی اصلا ما دور تنی خواه برای زر کنم دور تر داشته برد گشته بود دور تنی این خواهی رو به کلاخ شد ایده هر کاری بود نه با خانواده اصلا بشینیم تو ساده بود سر سن بود سر سلام بود دست دستشون مرده بود خاموسه بخواستید زینت هم نمیدن نیخ دسته رولی داد نیران روز خشم نماشته بود نه ترسیز در کنید همیده چم خیلیش حادثه کنیم من اوشی زندگی او شیرو گو احساق منی فرانزه رک خطا یه چیز بیری ندید نبیدم دانسه ای بونه شیچه دین هر کشی زین ریسان آه نخواه البته میگم خود چه شده چه شده؟ تا خیلی ایوی یه رای چی نگو اونو ایتونه وی رای چی دیگی بشه برای رئیسه مثلش ناسان تسیلی زن باشی زن شیطون یکی احساق چی از بزینت هم با؟ الیا معصومه خوش نماستا وقتی نخوب بود محصول نه تا خود باش نساز حاضر مقصد من بیرون ولی گوه تا کسی باش به هر فیزه این زنده سه به ثبت نام یعنی کرده نراشتم بلانی ایگه خواستم پریبای ماست زندگی مکنه اوی معصومه معصومه زیبه در وحشی تو نترش دروی مقصی دوره نراشت اوسه سمعونی ارسلان رو اتر میشه هم معصومه مقصدی ناش نه الان در زندگی خود خرابه بیچاره زندگیم خراب نبیره اصلا نهایتون تلاش کسی معصومه هیچ زمانی معصومه نیست این کار اصلیت نهاش کرد اصلیت هم؟ سال دار یا خود خوش این باید سر ارساوی بیاکی باشه همش کار علیه سالین همیه بیرام بیرم دوشی زن تایی نیش نفشن شیم چون چیه که دوباره من که پدر همین بسه که ماشی زنزش ساله ماشی هم مال کبیریم برام شکایت چیه دمه همه اشترام نینی اصلا احتمال میکنی آبرومونی نیم تو باید نیست که ما شکایت چیه دمه ما هنج رضاعت بخیم ساله بریم و آقا هم بلیش نکنیم بیتام آقا شکایت کنه بوش داخل زنم خوشی کنیم خوشی کنه ها؟ تو دارم چه خوشی کنه؟ نه خوب ساده ها؟ بیتام بوش مزندو ساله بچه چه بوده صاحبه چه بونه میزندو؟ آتی دست برای استنی بری جلوی برادرش بیا بچه چه بوده ضبط کنه الان بچه چه الان برو مشه ساقه بوسی تا تبین نشستی لكن خوش زين سازه يعني صار رابطه نه خب یا خوش مقصد به چه زمین ماشی و سنم یه گو خوشی کنه؟ مدل میخواه هپیان که مقصه بود دل میخواه ساله نبود خب داخل خوشی زندان چیزان نروی در بدر یه جردی مدل ساله نه اصلا یه بای ساله بده اصلا خوش خب خود هستی خوب ساله کنه پس سال ساله نروی تا همین ساله در که یه مردم بارته اگه اینو دیر یه بار چه وافونه ایسا، دیگه چه بار اصلا نه اصلا ساله مستی من نیخواه میگوشم نیخواه مستی میده نه خوش هم به حسن نیرم چی یعنی اصلا چه تیکه خالی چه داره اصلا اصلا به اوت کش تا انا پدر کجایی دوی ساله باشه خوبه نه اینا پدر کجایی باشه ایگان ساله سید خوبه چه؟
هتتصل زيت اصلا زمین داری ساختمون زمین زمین بره دو آقا سنگ زمین تو خطه تو ودی خمس زمین منه وسیاسی ده يقول خلاص انت زمین بیاشتی رفتی معرضه مهم نابوه بکنه چه فتیه من نروی نه سته بدنش کی نه از آخرش میتونه نه یه کاری کنه آخرش خوش پشیمونی بود برگشت برای دوره تا چه ساده داره؟ دوره دیگه احساسی چه چه ساده دیگه نظام ما نوعی اصلا چون چه ساده نوعی سنو هم میخواه اصلا کنه نظام ما بوی بس بیا با ماشین بالا یا شکاش چه ده نه موجوده تابوش داخل زندان خوش خب رضا تشنین خوب به دستش یه بام ضربه است که نیا امران تی پیا کو بگم کاری واشکی چما زندون نیاوده اصلا ده میخوام برم تا برم بالا تا برم یه چیزی بخورم موقع اصلا تعالی درد میگیره تایلا میرنی خدالت چه خیرو سته اصلا خودم یه چیزی بابم بگید چه نه چه بیاسی دست داری کار داری برو چه عشق اصلا داری ساده هم زن خوب سیخام بی شخصیت بیشوره بود مردم کش دارم میگو Açmasın. Sen dövün, sen. زایتی خیلی سارا من نه Sen dövün. که بهتر اینه رکه زیر بره سارا پس ساله نتسکفاش این ماشین سلام جونار چطور اینو نداشت که بدی؟ هرچی میشه؟ دیگم آمون نه نه چه صافت العوضی چه شکاتی چی شارنگی شکاته شکات این ماشین یعنی دوری رکود اخلاقی یعنی من چه شکاتی چی مادوش ماشین پس درست ساله نچی نسار مادوش ماشین درست نچی اصلا این خیلی زمان خوردی کنم ایگان سی شکات پس نجفت بسیار اویسیسی بسیار پس نجفت شکات تن بسیار اویسیسی ها شکایت با چه صافت العوضی برترم اصلا معلومی تو برزات رساد بیا ما زاد دارم ما ایمان زاد خیلی خوب زاد داریم باید خود بود زاد تو داریم. ناسامور کردی حتی یه هیچ چند با عمرت گفتنی این تا خود ساکنی اومد تا سنه تو همیشه این نظامی مایو بود ها تو همیشه این نظامی مایو بود هی چه ساکنی یار هر بایو هی گچی آره اینجوری میگم ها ساده چه چیزی رو میداد ادی ساده ساده چیکارتونه بابا واقعا چه صافت سگ سیتی چرا چردی ساده چیکارتونه اصلا نخوش کردی شا اینجا تو چه یعنی الان ریزه تو میاد هیچ نیت ایام ماشین بری سیوری اصلا ماشین با خواهم فقط جال گوشه دیگه انصراف خزی یه پجروی قیافه یو کورت گینه ساله و سیسی نیش و ادی سیسی نیش و ادی ایاشه راستن در اسلام خود میگیره فدی کشم وی نامر اعصاب ایگان کشم دیده یعنی هیچ چیز جو اگه باید این دو تا می مستگیر اصلا بلش پای بس همین استاد سالی اصلا یه تافسیه من این دنیا یا سالی بدش کن ایت گو خری کنی تا کی ماشین بمه برای دوردگون شین بذار بیا برید به استخون درست می زمات آقا یا با می تو بوش ده میتون خرج کنم با آقا خوش بوش ده برا این چه تا پیش ایاله کنه برای برا من تا داره بحثی که این توفتا خون ساله من شکایت چه داره ذاتا علاوه بر ولی واقعا خوش شکایت چه شادی بود که آج باید تصاف رمزندون واقعا شاید برای باش صحبت چه تا باش رمزندون های زنی خد تو هم زالانی چی شاید تا بسه چی اما خزانه پیش شما تن میگوید سختا و هنو علی ترکا و خیلی گوید سخت زالانی چشی
عهد دستوی ببنده یه تاده اردارم ایتری؟ خب صادقه معصومه ایزنان که میدی که تو داست تی خیلی سطح یک چنی پس گونه تا چه ها؟ گیره به راه خیلی از آن نبرد زاتو چرا بود یه میزاشی تو به تو بچری؟ اصلا اصلا خوچه کشم فاس این تو خیالی چی به تو بنت؟ ها؟ به فابرونت یعنی خوش نی چیز صادق بابا خود ایگو باشه یک ساعت چه چیزی کنی ها چیزی کنی ها ها همه زر ما زندگی ما تو خراب کردی چیش صادق هیچ کاری مانه تو بابا چه چیزی بس من اصلا بشین سزا نشونه با چی یه قد سر شده ها یه قد سر شده اصلا میونه سر بیا زیر برینه یا چرا سنی میشه تو چیزی یعنی که تاکید زیر دست اصلا بشو یا الان دو کامل ما نه چه سنی ما یه زدی که چی ماشین داره داخل ماشین چی ماشین دو هم نازای بره ماشین کنه اصلا خودی کنم هر نوعی ده صاحب شد ساق ماشین خورد که والد امروزی جزا بشه این غیر بوم شادی ایشا اصلا ایشان نه یاد یا ایشان سگ ماشین ها تو به کامرا اصلا به کی بهش دادم عوضی چه یا این شرط رو که داره برامو اصلا هیچ هم نداره این ماشین داخل شهر و بازم اصلا خانه‌اش انتصاب شد اصلا همین با ما این نیسان ساز پامو برای هدف یونی سیکوسن و بعد روز پس یه علیه نوری سیکوسن به ثابت سالیان این شهر گشتن یک کلام هم بگو اصلا همین دوست دارم بس خارم مانا بزرگ را اگه هم فریبای نه خوراد به کامل خراب کنی انا و مورد خواب بیاید خان زندگی نه ایوان هیچ زمان زار هستنی آتون نخواه اصلا متوجه اصلا مرام به ایده تانه دیگه یاسه باش تو برام خود به ساده حالا چیزی نمیگیره ایده تا دن نیاد کنه امی تو که دست ادی و ساده صبح هیچ کنایه سی تو امی سم دست مردمه صبح هات سی کنه سی اصلا هر روز داخل اصلا بیو پره بیو تو بره چرا نه گوش شکلی هستن یا نه نه اصلا اصلا خب شاید تا بگونم سیتی بگی نداره اومه یا نه اگر گناه داره بسیش که نیست یک کاری یا ماشین خواهم بدم کی نندامش ماشین نیست چی داشته نه چیزی چیزه دیگه چی؟ چی درستن؟ همین دمیت میرم اصلا من برادر سالی نیفایوسی من نیفایوسی خودتونه خب سه جناحه خب بدش کی بودم بس نمیتونم صاحب بشم مارزه صاحب بشم مارزه واقعا خجالت بشه اصلا من اصابم خب دیگه اصلا ناراحتم بود نه آدم این میشه مالی اصلا ناراحتی کنی بو اگه میشه تا زن میزنم برادری اصلا سجدتی کنم دیگه نبو تو خیلی امز دو بیتا برای اون شما به مشکلی خیلی هست شادی بیا شادی بیا خیلی شادی بزن شادی اما امی اشکان اف نداره چی تا بسنه ای خواهی خبر روزان به تا ساله بیاسته فرزنه سر بچگی اصلا این درسته دار میخشم زندگی تونه فریبا خراب چران زندگی شن خرابه زندگیم خراب نبوده خرابه بینوری میلون خراب بود ای جریان سنه بو حسن خوش اتفاق قصیا هدا از دمک کارش ناتوس خون درون زمانی مسئولیتیش نراره الکی تلاش بیفوره آه جریان وارسنا پذیر خارزایدی اومی رو هم مردم روستان جمع کردی آبادی ولی کاغذ نوشتی ساختمانده حسن فریبا حتی بریشی در رو زندگی بچینی بعد بچش و در برم او تویلی و بودی واقعا خوش نه آساگام نه خطا اعتراضین شو در الان از زندگی خطا خراب کردی زندگی تم خراب بود خشم میگه نه فلان به ما گم نه تو من ساده ثانی و درد فساد میشه درست داد چی یه ذره کامپول ماشین ضربه خورد برای شکایت چه زندون خاطر به خاطر پیدی حالا چه آزار رو همیشه نمش کنم نه آزار رو بیام مرخصی دام چه نه که مرخصی همه پرس شدم خانه ننده نیبینی و کوره و کویا بلده در بده رو بیر بارسنم
نه مغز حق ببین حتی با سلام بگردم میتونه روسی حق ببین بسم الله آسره نونسی حالا منو که به خاطر یه دوری مثلا راستی باید دست ارسلان ده الان اون معصومه و استاد خنده چیزی زد سوال معصومه اینا مثلا ارسلان خود تو شده به چه این شد و معصومه رمو کربه زندگی کنه و یه درو برداشت باشم که دونه سالی خامره کسی بدر بیاشم به چیل توردم و سالی شره اگه الان تزار شده راه شده میدونش ناسم از این ولایت هیچ که حالیش نیبودی چیز سنت میخوام ده چاش نه بس ارسنه ندارم چی گم کلن دوسته ساده خاطر گرمه و یا نفتی تو دونه چیه وسیله سیایده به چه میخره دونه آره زد شد صادق وار بزنی بگو و یه سنگ صده در ره چی پیدار با چی ره و کو ره و به چه که خواه سه دیگه خواه اصلا به اوش نیگو خواه برم ایرو یا اورو من اصلا اتفاقی چیز برد برنامه هست این گرفته دست خود کرد و ساختنام کنم دو مره سبتنا خواهم بگفته تو خوبی نه سبتنا هسته الان به چه سوایی شدی دو بعدی گفتی چه گفته الان خوش همه کارت انجام بده خیلی آها انجام بده یعنی تو نیدین شهر ایزان نره همه دان انجام بیسی تو یعنی چه پخ مشروع کنی نیت کار کنی نیت کاشی دارم اگه من کارتی زنده خب بخواه برای اون که مشتر بگرده اون که رویش وازو بود برای مشتر بگرد کار کنن ها فقط اگه میشه میره بون هم میره بون هر که میره آسان برای پخ میبود این بوده ایچ سرش ایدی بیاد پرسان بودی که الان ببینیم راست قدم دردی خوبی رو کرده نه بشو پایم رو پیدا آشد داخل آشد یواش بشو پایم رو خب دست پایم دست پای آن بلو چه نگرم من اینستر آوازه شایطه برای بده یه ساق سه میگه بدو چی را پامو مستخ نه تا بسرا شن بیابری من یا سیمان کو خیلی زاک ساله راست کی زاین شخصی راست کی اشتنی کرامنه نسی برای طوره نه یه ما ساق خوری ریزی مورو بلوش رتنی رو ایتر نیو یه ساق سه بدش کار با ایدی شاید داریم ایدی مور ایدی از این اعصاب جا خوردی اگه کنی خوب کاری کنم حق با ایدیه ولی با عمل خجل ایدی هر رو میتونه شد ولی با او اگه حسن دی اینا صحبت کردم کابل عادیه نه وقت اون باش درجی رو بیرون حسین احساس و بی ارگل زل دوران که چشم نگفت دی سعی داری که سنگی یکی همین کوی نه همین خواب چه بگم وای بشو برا پایم کنی همین سینه اول جمع کنی کو همین سینه سری بسی نمره اشکال خواهی بیا تا بزنی ایدا سامدار یواش بوشو نشه آن بلیتو میشکنی اصلا تا این برای داری چی نسی از دستی دیگه نباشی بیا بیوچه واسه تا خطوری با صاف نمیاری یه ساعت پیش دست بالا بسیار باید بیرو حسین کچری که جیره صاف شد حسین میشه سه سفته از خودی خب بعد میاد تامی
سلام ولی جا بیا اینا بگم کی سامه دیدی بیاد اون سر ورده مو بدبخت من چه توی رو ورده دست ها حیات شفت ها سرا نه دو خونه نایست نه کار نرده اون آره ها اما راکه چی برای داماد این کوی آباده اون بهتره نه کار نرده چرا نه دو خونه چی را دومی آواده بسیار پیدایی همیچه اماره آنی سازی های نداره آنی مثلا نرده همشون جوش داره بهش ایستونی هایی نمیره بسا قرار خود بشه فرا دست ران در کنی میشه شوی دستی رانی جنان سکته صدیقه نفهمی راش کام کن دایی تو نما کار ایگام بای برادرت کن دایی سالی دیروز اون رو بعد داخل شهر ساعت عربی الان دو تا بساج با ساعت خمانی رو سالی خوش نامده نام گرزات بیخوام مرگم دست مسیمه بکش تا مرزات از اون قبول نکرده ادا حسن امید در بحثی که نه تا بسش آورد دیرو یا باید تا بسش راز آبوه یا بشه مادر بزرگ یک کاری میشه عمر زاد که باشی دام خیلی بیا اشگاهتون دست مسیحه بکش کار مسیحه ماشته بود خب بعد الان باش بگو سالی هم بگو الان بایم الان شکایت چیه امروز انجام زی با ماشین مالت نگاه ها با ما بس مزه نه نشانه سریعش بزنیم این مشکل فعلا مشکل خط ورته بگو ماشته با درست چرا فعلا خطی دورت متاقات تو که آقا زیر مزان سالی نبود من سالی زیر راضی کنم که اصلا درویشان نپیده چه حالا تو بس حال کار برادره ترا من با مسئله صحبتی کنم مسئله اگه رفت کار برادره به دست چی؟ شکایت کردی برای کار برادره شکایت برای زاد بره خود دست ساده خوش مقصره ساده سیچی مثلا یه کارش انجام بده شادی چیه؟ شادی باباتا رکوه والا نیسان را صاحب این شرمه اصلا خواهد که بادم تا صاحب پیچه بسید ما بعد بره حقیقی چیه بگیری؟ حقیقی منه بگی الو ساتیان ابوه زنده ایمان من خراب مکنده تو چای به سیلیش داری؟ نه ترسم آقا نه مرات چیزی اصلا وای من نیش ناسم هستم برای امروز دیام گوشیم زن خرد یه فهمزه یا ماشین ما زینا بالی گم ها گم واقعا باید دیروز ماشین ما درست شده گم واقعا شکایت کنم شاید واقعا شکایت شده بودم که من نداشته بود استو معلومش دیگه بابا من خیلیش میفتم خیلی اصلا شکایت شده نگو استو حالا تیوید تا بطنه ولی کارشو کن باشیم زندگی ما اصلا صادق زندگی ما از یه دم آسمایی اصلا داخل خونه مثلا نیازی یه شوی تیما او باشه هم دست دارم بیا کار درست کنه خدا نه بنی زنه یکی من وظیفه همین ماشین درست شدم وظیفه دوره تا خود رفت داره مسئله درو کنی پا؟ نه درو کنی؟ نه بخور راحت با چیز ساله نبویم زیدونه سیما بستگی و خود داره دی برادرش که چی؟ دست به ساله به چشم بیت کن اینه تیگو؟ کار ساله نه ساله ارسلان رای بهتایت یاد بگم الان تو دوت تا حالا وزور دیر هستن دوره خصوصی زندگی نیکنی حسن هم خود روز بعد یه خواب باز ویدی کنی نه مثلا خبر کن خود بسته بین دور زندگی ما احساس میشه کولیزی بسته دور زندگی که با استاد حسن هم دوباره اینو ویدی کنی تو به چی کنی؟ آدم تو شکنه سنش بهتره خراب شکنه
هنوز زندهش خراب. اصلا هیچ جانور بره. اصلا ایجوال نه دور زنده اصلا کنه. جانور بره. واسه من نیتره با اون زنده. وقتی میخوان زابه من حسن بیاد داخلی ساختمون. آقا یه میشکنه. چی میشکنه؟ زنده دور تا خراب کنه. وارد بود اصلا نمیخواد. بجی اون اطلاس این بکاری که بخواه انجام بدم و نفع خانواده خمونه. که نه نفع خانواده خمونه. ورش که گم اصلا. هم بس اصلا قرار نیست. لاله حالی عزیزم. و خانواده ایلی رن به داستشی برن. نیبره. بارن سالین اصلا بخواد کشن روز شکل نام. میره میتابوت نظر. بیا قرصت هم باید سر دردی دوری بیاین از ابراهیم گوی سر رو گوی سانداری که. اینا باید بیار من. ناراحت مگه من ناراحت کردم. ماشاءالله. برو اصلا زاده بسون که بسون. آره ناراحت چیزی من. من حاضر نبود اصلا داخل. اوه سیمینی خبره؟ نه دمی هونه نیست. سالان نره. کجا خونم باز نمی که اصلا الان برای سلاح جا کنیم من خیلی نمی‌وای. اشتباه میگیری نه اشتباه تقصیر عطل است. عطل نیم حسن نه برازیل اونم نه. اصلا کجا مگی بچه را تو کار داره؟ دونستان چی نقششونه؟ اصلا دونستان چی نقششون نقش ایتون رویته؟ زنجه موزه بچه را تو کار داره مگی از تاپسی ما تا بچه موسیقی باید داره. سی کشته نه؟ دونستان چی نقشه داره؟ نه با سی کشته؟ آخه وجه شما میگه به شما میگه تعلیم و رسگی همشهش ماشید سنده بچه کنید بسی ناراحتی مثل سی راست کسی به تیگه کنید بسی مثلا دسته دی دوره سوان زیاد غذا نخواهی برو تو یه چی راست که برسو یه سوی چی برسو برای دستشون رو بشو دست بپشو. تا دست بپشو برای نون بخری. دست پدرام. تا دست بپشو. واسه برای باید من ساجه تمام برام نمیدونم یا بودیم دست بپشو. خب بیه. مکرانی واقعا سیاسی دو متاسفم خب مطمئنم کار استدیو ارسل رفتن موسیقیان راضی شدن تا برای دوباره شکایت سالی نکنم تازه رو بکنیم برای بونج شاروخ کتابه برای بونج شاروخ کتابه
ننی نرات بیسیش ها بابا یا Yani o taraftan kaynar. Kaynağını ne yapacağız? بیاییم ایستیم نه اندازه چون دیواره این دست دیوار صافش کن سانستی قشنگ یا چی چنده؟ نه یه شورستی خیلی قدیمی مثلا نمیدانم این سفید چیدی دارم هم نه؟ این عربی چیدی داریش دارشون خواستیم بیارستانه بکنیم بی بابی هم آمی بچه بوش پایم بکنیم بیا این نبود بیا شما پاک کنیم یه دو تایه بخیم بازش کنیم تایه دا موست کشیدیم داره تایه بعد یه بازم بیا تایه بیستاوی کنیم یکی فرمچه چایی نه کارتونش لمپچس ماچ استرایتال بیدی که رزجه ایلقش مردیو Lütfen Bersin. یا میبی کلا حیات برختی کنه آوردی؟ خدا هم بدید که ایده گاه جانشه سامن بخوش تی یواش نمی رسمش این ده باسان کسیش خانسی برام کنه او بیدی نبیان کسیش سیبری Sen beni aslan var bastığını bu hastanın başı yalan sarı bağını çok kalan bu konuda masum şiir sen niyetine hiç de yazan var sana bas ahır verecek ya bu şakam ben karşına tamamen cereyanı hissettim. تمام تحقیقی با ساله و اصلان کارش چی بود راستی بود این دوی شد خطر راستی شد خیلی گوشه بچون تمام گوشه میان دارم شادا تمام نمیدون چی بود ها این سفته نه وزنده شد به بحث ناراحتی دخاله هم متخب ایسا دی فقط بکن خواب زرد شده میشه یه مزاره بست لا این بدیه
ویزیو کش دنیان فوتبال یا ویروس ویزیون بس دامن بروخون دوست شد و برای شهر آخری میگیری کسی سیکن کنه ما خواهد بری و اوست یا خواهد تحصیل بیشو بیام ها؟ دیدم تو چه کردی نه ده بکنیم بس بازی مدراریم اینجا همه چانسش من چه جلوی چند بیده ده بخواه بس بازی مدرارم ساخم جانس اگر درستن من مزاحم و پذیرم یه سمیره من کل بمخه چه کلاس کن؟ بس اول میتونش تجاوزن ده سه خود شد سه؟ ما رستوران غذا چم خریدی؟ خب الان